با سلام، تو این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP EliteBook 8560P رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم. ابتدا باتری رو از دستگاه خارج میکنیم به این صورت. خب رم ما در این قسمت قرار داره که شروع میکنیم به باز کردن درب قاب کف دستگاه که اول این پیچ قفل درب قابمون رو باز میکنیم. رم این مدل دستگاه رم DDR3 PC3L هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ درب قاب رو به صورت کشویی باز میکنیم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیو توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.